من هیچ وقت نمیترسیدم. امشب داشتیم از توی گلدشت می اومدیم، واقعا ترس داشتم که یه ماشین وایسه و چند تا ماشین وایسادن و ما انقدر ترس داشتیم که پریدیم یه طرف خیابون که یه خانواده داشتن میرفتن، ما بهشون چسبیدیم که فکر کنن ما با این خانواده ایم، اذیتمون نکنن. یکی از مهمترین خواسته‌های هر فرد برای زندگی در جامعه احساس امنیت داشتنه. این گفتگو به دنبال ایجاد آگاهی و تعامل بهتر بین دو جنسیت آقا و خانومه تا جامعه امن‌تر و محترمانه‌تر برای همه بسازیم. همراه ما باشید تا نظرات و تجربیات واقعی مردم رو بشنویم. ببینن یه خانم پشت فرمون نشسته سوء استفاده میکنه. الان داره ضبط میکنه. امنیت شغلی؟ نه یه لحظه وایس، شما خیلی داری زود میری. چقدر اصلا مواردامو دارم پیدا میکنم. تو گفتی چت ولی الان دو تا رسید به ذهن خودم. میخوام اینو پیدا کنم. یه لحظه ما کات میدیم که شما فکر کنید. شما به عنوان یه خانم آقا پسرها با چی کار بکنن یا چی کار نکنن که شما امنیت روانی داشته باشید؟ از خونه میاید بیرون و باز میگردید به خونه، روحتون دچار عذاب نشه. من توقع دارم که پسرای جامعهمون دخترها رو به عنوان خواهرشون ببینن و انقدر با هیز رفتار نکنن. وقتی یه دختر میبینن سرشون رو بندازن پایین، با چشم خواهر ببینن. اگه دیدن کسی داره اذیتشون میکنه کمکشون کنن، نه ادامه بدن و کاری کنن که مردم کشورمون بازم همین کار رو کنن و فکر کنن هیچ اتفاقی قرار نیست براشون بیفته. ولی در هر صورت باید اینا یه جورایی چیز بشن، یعنی یه جوری از طرف خود آقایون دیگه شما رو ساپورت کنن. اگه یکی یه کار اشتباه کرد، شما میگید حالا خانومی یه خورده از نظر جسمی ضعیفید نسبت به مردا، اونا حمایت کنن. درسته؟ آره این کارو کنن و اینکه دفاع کنن، نه اینکه این کارو ادامه بدن و پسرای دیگه دوباره بگن آره این کار خوبه و انجامش بدیم هیچ اتفاقی نمیفته و دختران که آسیب میبینن ما هیچ اتفاقی برامون نمیفته. شما میاد مثلا پیاده روی کنید، خرید کنید، دوست دارید رفتنتون از خونه و برگشتنتون چی تو فکرتونه که خوب بشه، بهتر بشه؟ مثلا چه اتفاقی بیفته یا نیفته؟ دوست دارم اینکه شما اساسا توی این جامعه احساس امنیت دارید یا نه؟ احساس امنیت که نه مخصوصا چون دختر. آره و این خیلی چرا؟ چیا دیدید که احساس امنیت نمی کنید و از سمت کیا اذیتید؟ والا از سمت همه دیگه. الان جوری شده که هم از سمت مردم، از سمت همه جا، یعنی اصلا یکی دوتا نیست، چپ راست عقب جلو. آره دقیقاً. بعد اینطوریه که ما اصلا آزادی نمیخوایم، فقط میخوایم سالم برسیم خونه. فقط همین، یعنی جونمون دیگه در خطره. اینطوری نیست که فقط بخوایم لباسی که دوست داریم رو بپوشیم، جوری که دوست داریم زندگی کنیم، فقط دلمون میخواد که زنده بمونیم دیگه. اینطوری شده. چرا مگه تهدید جانی میشید؟ تهدید جانی نمیشیم. یعنی چی میترسید؟ میدونستیم که قراره چه اتفاقی برامون بیفته خب خیلی خوب بود، ولی یعنی فکر میکنید استرسی دارید که یه اتفاق نامتعارف براتون بیفته؟ متاسفانه. خب بعد به نظر خودتون چیکارا باید بکنید، چیکارا نکنید و آیا از سمت دخترها باید یه تغییر رفتاری داشته باشیم یا آقا پسرها و مردا؟ اصلا ربطی نداره، نه به دختر ربط داره نه به پسر ربط داره، ولی خب خب این تک تک ما هستیم که یه رفتارهایی میکنیم و کلهم جمع میشه و جامعه رو شکل میده. مثلا رفتار تک تک دست ما نیست. دست کیه؟ خب نه آخه مثلا یه آقا پسر همسن و سال من یه جایی مثلا همین خیابون تاریکی الان جلومون هست، یه خانوم مثل شما و دوستتون راه بره، من با ماشین بیام مزاحمت بکنم، خب این ربطی به کسی نداره. نه من نمیگم بحث مزاحمت و اینا نیست. از یه طرف پسرمون دیگه راحت بگم ندید بدید شدن، وقتی میبینن یه دختر یه دونه اصلا شلوارک پوشیده میگن اوه چه اتفاقی افتاده. فکر می‌کنید این فرهنگ هنوز جا نیفتاده برای ما که یه پوشش متفاوت یکی میزنه فکر میکنه اون حالا آنچنانیه که بخواد هر کاری که دوست داره انجام بده؟ و این ندید بدیدیه نه دختر داره نه پسر به نظر من.
یعنی همه همین شکلی شدن، اکثرا اینطوری شد. دخترها چیکار میکنن مگه؟ نه با خود نه. من هر چقدر میبینم که مثل قطبای همجنس داریم همدیگر دفع میکنیم. شما به عنوان یه آقا چی کار میکنید و چی کار نمیکنید توی جامعه که باعث اذیت یه خانم نشید؟ خب ببینید الان توی قلب شیراز مثلا توی جای نشستیم، اگه دقت بکنیم واقعیت اینه، نمیخوام شعاری حرف بزنم، واقعیت اینه وقتی یه خانومی هست که یه پوشش معقولی داره، خیلی من آقا یا دوست من آقا یه نگاه مثبت‌تری بهش. واقعیت اینه الان تو قلب شیراز همینجا چند دقیقه پیش من بشین ببین آدم‌ها رو، خب نگاه ها رو دریا ببین چه جوریه. خب یه نفر که یه پوشش معقولی داره نگاهه بهش معقول میشه، یه نفر که یه پوشش نامعقولی داره نگاه رفتار کردار بهش نامعقول میشه. یه واقعیتی. حالا درسته یه سری حفظ حریم ها رو مرد باید انجام بده، یه سری از رفتارها رو مرد نباید بکنه، ولی واقعیت الان جامعهمون اینجوریه که پوشش نامتعارف رفتار نامتعارف رو همراه خودش میکشه. یعنی شما میگید بیشترش بستگی به خانم داره؟ واقعیت اینه که تا یک خانم کدو به هر عنوانی نده، یا با پوششش یا با رفتارش یا با کردارش این کدو نده، واقعیت شخصیت مردای ما اون اجازه رو به خودشون نمیدن تا بتونن یک تعرض نگاهی، تعرض کلامی، من به نظرم واقعیت این شکلیه. خب آخه شما درصد زیادی بستگی به سن و سالم نداره، از 15 ساله ها 14 ساله ها بگیر تا افراد مسن خانوما. الان اون حجابی که 10 سال پیش میگفتن روسری و شال و این چیزا هست و دیگه میشه گفت یا ندارن یا اگه همراهشون هم هست دیگه روی شونهشون هست. این خودش دیگه به نوعی بی‌حجابی میشه و این همون چیزی که گفتید میشه باعث میشه که یک آقا به خودش اجازه رو بده یه حرف نامتعارف بزنه یا کلا بدونه. اینو فاکتور بگیریم چون زیاد شده به نسبت اون، دیگه یه کسایی هستن که دیگه نامتعارفتر تیپ میزنن. این چی؟ یعنی شما فکر میکنید درصد زیادی به این بستگی داره و این مترو معیاره به چیه الان که بیشتریات توی جامعه مخصوصا توی این 2-3 سال اخیر حجاب کم رنگتر شده؟ نمیخوام تایید بکنم رفتارای مردا رو که به واسطه حجاب نامتعارف به خودشون اجازه رو بدن، نه من اینو نمیخوام تایید بکنم، ولی میخوام بگم واقعیت توی دیدگاه مردها به این شکل شده که شاید اون خانم با این حجاب داره این کدو باز میکنه به اون آقا که تو اجازه داری. اینو من تایید نمی کنم، ولی واقعیت رفتاری این شکلی شده که اون خانم محجبه انگار این کده رو به خودش قفل کرده، نمیذاره اون آقا بهش جسارت نگاهی، کلامی، فکری حتی تو ذهن و ذهنیات خودش داشته باشه. ولی به دیدگاه خیلی از خانوما ما صحبت کردیم میگفتن که حتی شده من حجاب متعارفم گرفتم ولی باعث تعرض نگاهی، کلامی، حتی رفتاری، حرکتی شدم. خب ببین یه درصدی بیماری‌های روحی تو هر جامعه‌ای هست، ما نمیتونیم این مطمئناً همون بیمار با یه خانومی که پوشش نامتعارف تری داره مطمئناً چند برابر اون در واقع ریاکشن منفی داره، ولی خب اینا یه درصدی از بیماری تو همه جوامع تو همه کشورها این تعارضای کلامی و رفتاری جنسی پیش میاد. چطور باهاش رفتار کنیم اگه پیش بیاد؟ یعنی مجازات براش بذاریم اگه مثلا خارج از دیگه خیلی تعرض شد، تجاوز شد، چه مجازاتی داره؟ روحتون دچار عذاب نشه. اول اینکه توی جهان سوم زندگی کردن و کشور ایران روح واقعا دچار عذابه. خب کلا از وقت به دنیا میایم کاری به تبعیض جنسیتی هم ندارم، چه آقایون چه خانوما. این از این مسئله. حالا برگردیم به اینکه جواب سوال شما رو بدم. به نظر من اولین مورد رانندگیه.
آقایون اگر ببینن که یه خانم پشت فرمون نشسته به شدت سوء استفاده میکنن و این واقعا منو اذیت میکنه. خیلی وقتا شده که بابت همین تصادف کردم که به اون آقا بفهمونم که بابا همیشه میگن خانوما مقدم ترن. رانندگی واقعا اذیتم میکنه. دومین مورد نگاه یک مرد. واقعا بعضی وقتا نگاه یک مرد به یه دختر، از دختر بچه بگیر تا خانم مسن، اذیت کننده است، آزار دهنده است. معذب میشی، دوست داری اون مکان رو ترک کنی. اینم از این. یعنی بعضی نگاه فکر میکنید از بعضی رفتارها، حرکتها، حرفا بدتره؟ بعضی از نگاه از رفتارها واقعا خیلی. بعدم امنیت شغلی، لطفاً خواهش میکنم توی محیط کار نه. امنیت شغلی واسه یک خانم خیلی خیلی مهمه. الان شما دیگه در جریان هستیم با شرایط اقتصادی که داریم، یک خانم داره پا به پای مرد، چه از نظر خونه، چه از نظر بچه، از همه موارد، از همه بود داره کمک میکنه. لطفاً خواهش میکنم این امنیت شغلی از خانوما نگیرید. امنیت شغلی به نظر شما چجوری پیش میاد؟ یعنی کسی که خب با یه خانم کار میکنه، شما فکر کنید مثلا یه آقا پسر تا دوران دانشگاه با هیچ خانومی توی یک کلاس نیست و توی یک جامعه‌ای که دور از خونه نیست، میره دانشگاه، خب نزدیک میشه و سر کار خب نزدیکتر میشه از نظر اینکه صحبت بکنه، تبادل داشته باشه و گاه پیش میاد که خوشش بیاد، شاید ندونه که چی کار بکنه و چی کار نکنه، چی کار باید بکنه، چی کار نباید بکنه. این برمیگرده به بیس دیگه. یعنی ما از پایه دبستان، راهنمایی دبیرستان جدا بود دیگه، مدارس دختران و پسر جدا بود، ولی دانشگاه توی کشور ایران مختلط شد. یهویی مختلط شد. این برمیگرده به بیس از پایه خانوادگی. که میگیم یهو یعنی مثلا فکر کن تا 18 سالگی جدا هستن. دقیقاً. بعد 18 سالگی هم دیگه چی؟ اوج سن بلوغ. بابا دختر پسر هیچی از هم جدا بودن. بعد به صورت خیلی غیر حضوری هم دیگر رو میدیدن. حالا چی شد؟ وارد محیط دانشگاه شدیم و بیا درستش کن. خب این برمیگرده البته به خود خانواده هم برمیگرده که اون دختر و پسر توی چه شرایط خانوادگی بزرگ شدن. اگر یه شرایط خانوادگی باشه که پدر همیشه به پسرش یاد داده باشه که به خانوما احترام بذار، به دخترها احترام بذار، قطعاً اون پسر وقتی که وارد محیط دانشگاه میشه به همه همکلاسی‌های دخترش احترام میذاره. احترام پدرش به مادر اون آقا پسر و خانواده مادر برگرفته از اونم هست دیگه. اینم از این. چی تو فکرتونه که خوب بشه، بهتر بشه؟ مثلا چه اتفاقی بیفته یا نیفته؟ دوست دارم اینکه پسرامون انقدر دنبال دخترها نباشن، بیشتر به فکر آیندهشون باشن. مثلا دختر میبینن هی نپرن بهشون بگن مثلا آقا حالا بهشون تیکه بندازن یا بگن با ما دوست میشی. بابا حالا اگه میتونی داخل یه گپ خصوصی باش صحبت کنی، اگه خاص باش باشی، نه اینکه مثلا همش تو خیابون بهش بپری. واقعا این ما دخترها رو اذیت میکنه که به ما میپرن. یعنی شما میپذیرید کسی که توی خیابون یا اینجایی که نشستید بیاد باهاتون صحبت بکنه و بگه از شما خوشش میاد؟ پس با آقا پسر چیکار کنه اگه از شما خوشش بیاد؟ نه اینم میگم که بیاد به هم بگه، نه اینکه با تیکه و کنایه به هم بگه. آروم ملیح متین بیاد بپرسه اینو و بره. اگه جواب منفی گرفت بره، ادامه نده همش. ولی خب آره بستگی به دخترها داره. بستگی به دخترش هم داره. آره بپذیره یا نپذیره. خیلی اتفاق بدی هم براتون افتاده که توی ذهنتون باشه چرا؟ آره. من هیچ وقت نمی ترسیدم. امشب داشتیم از توی گلش می اومدیم، واقعا ترس داشتم که یه ماشین وایسه و چند تا ماشین وایسادن و ما انقدر ترس داشتیم که پریدیم یه طرف خیابون که یه خانواده داشتن میرفتن، ما بهشون چسبیدیم که فکر کنن ما با این خانواده ایم، اذیتمون نکنن. اینطوری بود. خودتون احساس کردید که میخوان اذیت کنن یا واقعا اذیت کردن؟ واقعا به ما حرف زدن و ما واقعا ترسیدیم و سریع پریدیم اون. بازم ولکنمون نشدن، ولی وقتی دیدم رفتیم پیش خانواده دیگه کاریمون نداشتن، ترسیدن یه جورایی انگار. چه خوب میشد که هر نقطه ای از ایران، حالا چه توی
کوچه‌های خیلی تاریک، خیابونای پرت، همه جا که مثلا مثل خیابون مالی‌آباد شلوغ نیست، نور باشه که آدم راه میره احساس امنیت داشته باشه. واقعا اینو باید یاد بگیریم که برای هم امنیت رو بسازیم. خیلی ممنون از شما. صحبت دیگه. متشکرم. شما هم باهاشون بودی؟ آره. شما هم نگفتید من جنگی ام بذار من میرم باهاشون صحبت میکنم؟ ما فقط تنها کاری که میتونستیم انجام بدیم که ول کنن این بود که الکی مثلا گوشی میگرفتیم دستمون که مثلا داریم با داداشمون صحبت میکنیم که آره مثلا ما فلان جاییم، لطفا زودتر خودتو برسون. در این صورت دیگه مثلا ماشینا ول میکردن و میرفتن. فقط در همین صورت بود که ول میکردن. به نظرتون آقایون نسبت به خانوما، دختر خانومای مختلف گزینشی این کار رو میکنن که باعث ناامنیشون میشه یا نسبت به همه اینجوری هن؟ اصلا فقط ببینن دخترن میرن دیگه، میخوان اذیت کنن؟ نمیدونم، خب نمیشه این صحبت رو راجع به همه کرد، ولی خب مثلا هستن دیگه این فکرشونه که حالا یه دختری داره راه میره بهش تیکه بندازم، یا مثلا چه میدونم یکم تیپ و استایلش بدتره خوبتره این حرفه رو بهش بزنم نزنم، وایسم بهش تیکه بندازم یا نندازم. و حتی یه بارم شد که ما اومدیم و یه ماشین وایساده بود و خب ما هی ردش میکردیم و هی میرفت دور میزد هی میومد جلوی ما و اینجور بود که مگه نمیگفتن دخترها که ماشین خیلی خوبه، الان من ماشینم خوبه، چرا شما جواب منفی میدین؟ و خب ما همون موقع اینجور بود که زنگ زدیم به پدرمون و گفتیم که همچین اتفاقی برای ما افتاده و در این صورت ماشینه فوش خیلی بدی هم به ما داد و اون موقع بود که ول کرد و رفت. یعنی اول که معیارشون رو ماشین گذاشتن که مثلا فکر میکنن یه ماشین رو گرفتن گذاشتن زیر پاشون، یعنی دیگه هر کسی باید پذیراشون باشه. و دوم اینکه جواب نه از شما شنیدن نرفتن دنبال بعدی، گفتن یه فوش حالا بد دادن. شما جواب ندادین؟ نه. چرا فوش ندادین؟ چرا باید جواب بدیم؟ دخترها باید این موقع چیکار بکنن؟ نمیدونم واقعا. خب اگه مثلا برادری یا حالا اگه پدر داشته باشن با اونا تماس بگیرن، قابل اعتماد باشن، خب خیلی خوبه در این صورت. در غیر این صورت هم باشه واقعا نمیدونم، برام پیش نیومده. سکوت بهترین راهه، بیشتر اذیت نمی‌کنه. آخه مثلا بعضیا پرروان سکوت کنی همینجوری صحبت کنه، ولی یکی مثلا یه لحن بدی باشون صحبت کنه باز کوتاه میان. خیلی ممنون، متشکرم از شما. دخترها چیکار میکنن مگه؟ دخترم مثلا دیگه بعضیا خب از حدشون خیلی دیگه بیشتر میرن دیگه، مثلا میخوان دیگه یعنی دیگه یعنی به نظرتون چه پوششه چه رفتاری یه خط قرمزی به نظر باید داشته باشه با توجه به فرهنگی که الان داریم زندگی میکنیم؟ توی هر چیزی کلاً توی هر مبحثی یه چارچوبی باید باشه و حالا آزادی باید باشه تو اون چارچوب، ولی اون چارچوبه باید خیلی شخصی باشه. و اگر هم حالا مثلا یه نفر چارچوبش رو رعایت نمی‌کنه، شما حق نداری بری بگی چرا چارچوبت رو رعایت نمی‌کنی. این چی میگم؟ تا جایی که به بقیه صدمه‌ای نزنه، برای کسی آزاری نداشته باشه، به نظر من بازم به خودش ربط داره. اینطوری تجربه‌ای که داشتید که مثلا این استرسی که میگید خیلی دارم که یهو مثلا دست درازی بهم بشه، یه چیزی بود بزنم، خب مثلا ممکنه یه ماشینی که سوار بشم مثلا الان اتفاقی که افتاده توی ایران و همین صدا بلند شده که یه مردی به عنوان یک اسنپ یا تاکسی یه خانم رو سوار میکنه و یک هفته بعد دو هفته بعد میفهمیم که اون خانم فوت کرده. شما تا حالا تجربه‌ای داشتید که همیشه توی یادتون بمونه؟ تعرض شد، تجاوز شد، چه مجازاتی داره؟ خب ببینید این یه حقه، مثل حق اجتماعی. خب اون خانومی که دوست نداره بهش در واقع این اتفاق واسش بیفته که اون تعرض نگاهی و اون تعرض کلامی و اون تعرض باب بشه، اون میخواد یه حق رو برای خودش نگه داره. وقتی اون خانم محجبه میبینه که این با وجود این حجاب‌های نامتعارف، با وجود این مردها، با وجود این رفتار داره باب میشه، داره عادی سازی میشه، داره رواج پیدا میکنه، فردا امنیت اون خانم هم به تبعش به هم میریزه. من حالا
نمیخوام از یک حجاب خیلی بسته‌ای صحبت بکنم، دارم از یک حجاب متعارف صحبت میکنم، از یک پوشش متعارف صحبت میکنم. منظورم یه حد یا درجه خاصی نیست. درسته، ولی من به نظرم بستگی به فرهنگ اون منطقه‌ای که هر کسی زندگی میکنه، حتی شهر، مثلا ما میگیم حتی ایران هم نه، هر شهری متفاوته فرهنگ پوشش و حجاب و طرز تفکر و این چیزا. شاید چیزی که توی شیراز عادی باشه توی یزد و مشهد و اصفهان خیلی مثلا نامتعارف باشه، یا چیزی که توی یزد متعارف باشه توی مثلا یه شهر دیگه نامتعارف باشه. اینا معیارها خیلی تفاوت داره و به نظر من یه رنسانسی داریم از اینکه ما خانمایی که تیپای خیلی نامتعارف میزنن ولی به نظر من عادی میشه. ما 10 سال پیش کسی مثلا یه خورده شالش میافتاد برامون عادی نبود، ولی الان به نظرتون عادی نشده؟ ببینید، من میخوام بهش بگم چه چیزهایی هم همراهش عادی شد. واقعا ارتباط بین دختر و پسر انقدر عادی نبود. شاید فضای مجازی هم انقدر عادی، پوشش ها انقدر باز نبود. شاید انقدر عادی نبود که ما توی سطح شهر ببینیم انقدر در واقع مخصوصا تو رنج های دهه 80 چقدر در واقع داره پوشش های شکل میگیره که واسه چند سال پیش یک حالت اگزاجری بود. ولی خب این داره متاسفانه همراه با خودش خیلی چیزا دیگر هم عادی میکنه. یعنی فکر میکنید این مسیر به مسیر روشنی نیست و داریم به قله پرتگاه میریم؟ مسیر روشنی نیست، داره همراه با خودش یه سری افکار دیگر رو به پرتگاه میبره، قبها رو به تابو شکنی میکنه، یک سری قبها رو میشکنه. به نظر من داره فاصله بین اعضای خانواده رو کم میکنه، سن ازدواج رو به صورت خیلی غیر مستقیم و مستقیم داره بالا میبره، عدم تعهدها رو خیلی کمتر میکنه، دسترسی‌ها به خیلی از نیازهای متعارف رو داره خیلی بیشتر باب میکنه، داره حتی به تبعش از یک نسل داره به یک سمت و سوی پیش میره که از اون مراتب علمی، از اون پیشرفت‌ها، از اون، حالا نمیخوام خیلی تو اینها ورود بکنم ولی احساس میکنم مسیر به یک سمتیه که اگه همین مسیر با همین شیب ادامه پیدا بکنه آینده قشنگی نداره. درسته. مخصوصا واسه فرد. البته چیزایی که گفتید درست، ولی این میتونه یکی از عامل چیزایی که گفتید باشه. خب جامعه شناسا یک موضوع رو بررسی نمیکنن توی عاملی که به نتیجه میده اون رفتار رو. عوامل مختلفی هست. خیلی ممنون. بستنیتون هم آب داره میشه دیگه. ببخشید خیلی صحبت کردیم. خواهش میکنم. نوش جونتون. صحبت دیگه. من واقعا نمیدونم چجوری میشه مدیریتش کرد. خیلی دوست دارم توی این قضیه نقشی داشته باشم. خیلی دوست دارم که اتاق فکرهایی که مقابل با یک سری عوامل انسانی، شهوانی، یک سری نیاز رو در واقع در بر میگیره، جلوی اونها میخواد وایسه، میخواد بهش تفهیم بکنه که براش خوب نیست، ولی خب خیلی کار سختی داره. خیلی دوست دارم که اون مسیرش خیلی شفاف بشه، مردم اینو بفهمن که چه چیزهایی از دست رفته، چه خانواده‌هایی فاصله بینشون افتاده، چه طلاق‌ها، چه اختلاف‌های خانوادگی بین خانواده‌ها، چه مراتب و اون گسستای پیش اومده. انشالله که این فاصله ها کم بشه. خیلی ممنون از شما. ما تقریبا 3 ساعت از ابتدای کارمون میگذره. واقعا دلم شکسته از بعضی برخوردها. مثلا من از آقایی صحبت کردیم که به همراه دخترشون بودن، گفتیم یه مصاحبه بگیریم که چجوری صحبت کنیم. گفت من راهکاری که میتونم بدم بچسبم به دخترم، ولی کاری به بقیه ندارم، فیلمم نمیگیرم. به نظرم ما باید کنار هم باشیم، به هم مشاوره بدیم، صحبت کنیم، حمایت بکنیم همدیگر رو، که اینجوری نباشه که حالا به من چه، من مال خودم رو صفر میگیرم، کاری به بقیه ندارم. این چیزا باعث میشه که جامعه شکل بگیره و یک رفتاری نهادینه بشه. حالا شما توی کامنت ها میتونید به ما راهکار بدید، اگه تجربه‌ای دارید، مشاوره‌ای که میتونید به بقیه بدید. هر یکی دونه از کامنت های شما میتونه به عنوان کسی باشه که ما باهاش مصاحبه میکنیم. خیلی ممنون، متشکرم. خواهش میکنم. خیلی مسیر بر راه سختیه، ان شاءالله موفق باشید.
شما تا حالا تجربه‌ای داشتید که همیشه توی یادتون بمونه؟ من نه، ولی دوستام آره شنیدم یه سری از این چیزا و از سمت مردم متاسفانه نبوده. آره اینو دیگه نمیتونم بگم. خیلی ممنون، متشکرم. اگه از طرف خودتون که نماینده جامعه خانوما هستید به آقا پسرها بخواید 2-3 تا حرف بزنید چیه؟ نمیشه هم به دختر بگم هم به پسرها. از یه طرف دلم میخواد که هممون با هم دیگه دوست باشیم و به جایی برسه که جنسیت مهم نباشه. این یک. دوم این که هم پسرها هوای دختر رو داشته باشن، هم دخترها دیگه اون از اون حد و مرز دیگه حالا رعایت کنن و نگذرن، یه همچین چیز. آره همین، صحبت دیگه ای نداره. خوش هم باشیم بهتر از هر چیزی. ممنون. اینکه هوای همه داشته باشیم خیلی خوبه. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. صحبت از آزادی شد. ما میخوایم یه ویدیویی بگیریم و از مردم سوال بپرسیم که آزادی یعنی چی و از نظر اونا به چه نوع رفتاری و چه کلامی و هر چیزی میگن آزادی. متشکرم از شما. خدا نگهدار. پس شما فکر میکنید این که یه نگاه آقا پسرها میتونه حتی از بعضی رفتارها بدتر باشه برمیگرده به بیس و پایه. این که فکر میکنن وای این دختره دیگه یه چیزی فرازمینی غیر از ما فکر نمیکنه، حالا اونم 80% 90% با هم اشتراک دارن. هنوز هست دیگه، غیر طبیعیه برای خیلی از آقایون. و اگه این جامعه هرچه بستگی هم داره ها که اون خانم چه مدلی میگرده. پوشش اون خانم هم خیلی مهمه توی جامعه. چه خوبه که پوششمون رو رعایت کنیم، یعنی مثل دیگه توابع قوانین باشیم دیگه. آقا ما جهان سومیم، توی جمهوری اسلامی ایران زندگی میکنیم، پس باید تابع قانون باشیم، رعایت کنیم پوششمون رو. ولی باز هر چقدر که ما اون پوشش رو رعایت کنیم، زننده و جلفم نباشیم، باز نگاه مریض هست. افراد سمی توی جامعه خیلی زیاده. افرادی که بابا هر چقدر اون دختر پوششش درسته، باز نگاه سمی داره، باز دید بد داره. پس هم خانم‌ها باید رعایت کنن، هم آقایون. از نظر من واقعا برخلاف یعنی نه بر علیه تبعیض جنسیتی، من اینو واقعا موافقم. نمیگم دختر و پسر تبعیض جنسیتی من قائل نیستم، ولی خواهش میکنم توی خانواده‌های ایرانی این فرهنگ رو آموزش بدیم که به خانوما، به دختر خانوما احترام بذاریم. احترام. خیلی عالی. در مورد پوشش شد، دوستتون قبل از ویدیو گفتن حتی فرقی هم نداره چه پوششی داشته باشن. بعضیا اونقدر دنبال بهونه هستن و خودشون میخوان یه داستانی رو شروع بکنن، کاری به پوشش ندارن، کاری به رفتار ندارن. که بعضیا میگن تو پوششتو درست کن، اون آقا پسر میدونه به کی گیر بده به کی گیر نده. اینم هست. خیلی هم عالی. ما هدفمون اینه که یه کاری نشه که بعد به فکر اعدام باشیم، به فکر این باشیم که یه مجازاتی شکل بدیم. همون اول همه چیا آموزش دیده بشه، کمتر این چیزا پیش میاد. از خانواده شروع بشه، از فرهنگ خانواده شروع بشه. منم موافقم، خیلی بهتره. تمومه؟ ممنون. خوبه که آخر حالا مصاحبه‌مونم من به هموطنانم و به مردمی که اینجا هستن یه بیت دکلمه بگم. آرزو دارم بهاران مال تو، شاخه های یاس خندان مال تو، ساده بودن های باران مال تو، آن خداوندی که دنیا آفرید تا ابد همراه و پشتیبان همه جوانای ایران. چه پایان زیباتر از این. مرسی، متشکرم. قربونتون.